فردا موتور FMC SX5 با موتور 1.5 لیتر تنفس طبیعی. یک کراس‌اوور شهری با سایز بزرگ و مصرف سوخت پایین. یه طراحی داخلی دلچسب و دوست داشتنی، مانیتور 8 اینچی لمسی، دنده اتومات با حالت برفی و تیپترونیک، سیستم ایر کاندیشن اتومات، فرمان دیکات، کروز کنترل، تنظیمات مدیا، یه داشبورد سافت تاچ از جنس چرم و رودری‌های چرمی. سانروف هم که داره. فضای داخلی واقعا بزرگی داره. من الان اینجا میتونم یه دونه چمدونم اینجا بذارم حتی. اینشو خیلی دوست دارم و خوبیش اینه که شما توی شهر هم میتونید ازش استفاده کنید. برای مسافرت هم که نفرات عقب واقعا لذتشو میبره. در عقبش برقی نیست اما فضای بار خوبی داره و اینکه صندلی عقبش تخت خواب شده. با قیمت 1,470 به نظرم مقرون به صرفه هستش و اینکه موتورش توربو نیست خیلی خوبه چون دیگه حساسیت به بنزینو نداره و یه انتخاب خوب میتونه باشه برای خانواده ها.